خیلی از چیزها رو در مورد عاشورا نمیگن و خوب هم نمیگن. من خودم واقعا نمیتونم مقاطع رو بخونم، اعصابم خورد میشه. یه اشاره میکنم، میگه بعضی ها روز عاشورا با قیچی اومده بودن. جنگ دنیا رو نگرفته، سوزش گیر کرده 1400 سال از یه دنیای ماوی. ببینم شما چقدر راجع به دیپ وب میدونید یا دارک وب. تمام چیزهایی که شما با یک موتور جستجوی معمولی جستجو میکنید فقط 5% کل مطالب در دسترس آنلاینه. بقیه 95% فقط از طریق دیپ وب قابل جستجوه. اگرچه این فقط یک تخمینه، اما همونطور که دیپ وب و سرفیس وب به طرز مضحک و با سرعت زیادی در حال رشد هستن، اما این نشون از اون داره که هنگامی که شما در حال جستجو به موتور جستجوی گوگل هستید، فقط در حال خراشیدن سطح اطلاعات موجودید. دارک وب هنگامی که شما به هزار توی شبکه‌ها در دیپ وب یا همون اعماق وب میرید و اینجاست که خیلی چیزها در جریانه. بخشی از اطلاعاتی که در نت وجود داره، تو شبکه‌ها وجود داره، تو هاستینگ یا در کل دنیا هست، اما قابل دسترسی نیست. این دیپ وبه. بخشی از دیپ وب دارک وبه، یعنی بخشی که عامدانه در دسترس نیست. مثل که با تور میرن سرچ میکنن چیزی پیدا میکنن. آقا من دو نمونهش فقط برای شما میگم. میان توی همین شبکه تور که قابل دسترسی هم نیست، که چطور قابل دسترسی نیست؟ سازمان جاسوسی نخه، من به شما میگم سازمان جاسوسی خودشون پشت اینا، CIA پشت ایناست، موساد پشت ایناست. برای چی؟ برای اینکه بتونن 2000 میلیارد دلار، رقم گوش کن، 2000 میلیارد دلار تجارت دراگ، دارو و مواد مخدر تو دنیاست که سامان بده. این وبسایت ها با دامنه هایی که به دات اونیان ختم میشن اولین بار در اواخر دهه 90 به وسیله مرکز تحقیقات نیروی دریایی آمریکا به عنوان راهی مخفیانه برای انتقال اطلاعات حساس با استفاده از لایه‌های مختلف رمزگذاری شده و ایمن برای جلوگیری از ردیابی کاربران اون ساخته شدن. از موقعی که اینا پاشون به افغانستان رسیده، تولید خشخاش چندین برابر شده. کجا داره میره؟ همه اینا توسط همین هواپیماهای آمریکایی داره انتقال، هیچ کی نمیتونه جلوشو بگیره. بعد منو تو شهید بدیم تو راه مبارزه با مواد مخدر شده. یکی از مشهورترین این سایت ها سایت خرید و فروش آنلاین مواد مخدر سیلک رود بود که در سال 2011 راه اندازی و به عنوان سایت اصلی خرید و فروش مواد مخدر یکی از پربازی ترین سایت های دیپ وب بود که با بهره گیری از سیستم پرداخت بیت کوین ردیابی کاربران اون رو بسیار سخت می‌کرد. همین شبکه‌ها رو خود همینا می‌سازن. کار به جایی رسیده که چند وقت پیش در مکزیک یه نفر رو پیدا کردن، تازه دنیا فهمید چی شده. کار به جایی رسیده که اینا حرامزادگی فکری به یه جایی رسیده، این آروغ سرمستی من پول دارم به یه جایی رسیده که طرف بره سفارش آدم بده توی این شبکه. با حیوانات رابطه جنسی داشتن، میگفتن نه این خوب نیست، این حیوانه. سفارش بده انسانو برام عین حیوان کنید، برام بفرستید. برن تو اروپای شرقی از این نوانخانه ها و یتیم خونه ها دختره اونجا رو بدزدن، اونم گزارش رد کنه فرار کرده. بردارن ببرن عمل جراحی کنن، دستا رو از آرنج قطع کنن، پاها رو از زانو قطع بکنن، حس بینایی رو از بین ببرن. چشم داره میچرخه اما نمیبینه، اعصابش رو قطع میکنن. گوش رو به سفارش طرف بستگی داره، گوشش از کار برات بندازم یا نه، سوت میزنی بشنوه، میگه بستگی داره، حالا هر جو سفارش داده باشه. دونه 30 تا 40 هزار دلار. تارهای صوتی رو کلا در میارن، تبدیل میکنن. این یه لحظه با خودش دزدیده میشه، بیهوش میشه، چشاشو باز میکنه، میگه من کیم؟ نه میبینه، نه میشنوه، نه میتونه حرف بزنه، دست و پا قطع، مثل حیوان رو زمین چهارپا بره که میخواد با این حیوان خونگیش این فرد رابطه جنسی داشته باشه. تو مکزیک یکی از اینا گرفته بودن، پلیس میگفت ما نمیدونیم اصلا کجا اومده، قیافش به قیافه دخترای اروپا شرقی میخوره. اما این آدم میفهمه ها، این مغزش کار میکنه ها. و معروف اصلا به عروسکای لولیتا میگن به اینا، میگه برای من این همین عروسکا درست کن. فیلمشه که اینا دستگیر، میگم تو مکزیک دستگیر کردن، فیلمش در اومده، لباس یه تیکه چرم تنش کرده، سوت میزنه، این سرشو تکون میده، فقط اینا گوشاشو از کار ننداختن براش. پلیس میگه من نمیفهمم چیه، نمیتونم چیزی بهش نشون بدم، نه زبونشو میفهمم چیه، نمیتونه چیزی برای من بنویسه.
جهل دنیا رو نگرفته؟ بدبختی دنیا رو نگرفته؟ او چه گناهی کرده؟ یه زن ببین که اینطور باید برده جنسی بشه و فراموش نکن میفهمه، مغزش سالمه، که مثل سگ جلوش غذا بذارن بگن هر موقع 2 تا شلاق بهت زدیم یعنی غذا، بهش بفهمونن. هر موقع 3 تا شلاق زدیم نمیدونم یعنی چه. دوست دارم یه حیوان خونگی داشته باشم، شبیه آدم باشه. کار به جای برسه که چون طرف پول داره میره سفارش میده، آقا من 100,000 تا میدم هر کسی دوست داره بیاد 100,000 تا رو بگیره، به شرطی که من تعیین میکنم چجوری بمیره. یا حضوری بلند میشی میره اون کشور، یا دوربین میذاری میگه خب اول چشمتو در بیار، بعد یکی از انگشتاتو قطع کن. این فیلمای چندگانه اره رو دیدید؟ باشه 100,000 تا میدیم بعداً به خانوادت. این دختره دونه 30,000 دلار 40,000 دلار دارن خرید و فروش میکنن. یکی از نگران کننده ترین چیزها در دارک وب شکنجه گسترده حیوانات و انسانها با نام رد روم یا اتاقهای قرمزه. اتاقهای قرمز مکانهایی هستند که بعضی افراد برای شکنجه دیگران پول پرداخت میکنند و روشهای شکنجه رو نیز انتخاب میکنن و از طریق وبکم زنده تماشا میکنن. پول داره، مرگ و زندگی تن. دوست دارم جلوم اینجوری بمیری. امام زمان اینا رو داره میبینه که من تو 100 سال خبر نداری. جریان باطل تا به تو میگن یارو سوزن آدم بگم چی سوزنش گیر کرده 1400 سال روی یزید روی معاویه. اونا از این جهت شایسته لعنن که بنیانگذاران این داستان همین ها امثال هم بودن که اگر میذاشتن اهل به سر کار بشن اتفاقات نمیافتاد.